جنگ ایران و عراق طولانی ترین جنگ قرن 20، قرنی که توش جنگ‌های جهانی بود، جنگ‌های خیلی وحشتناک این طرف و اون طرف دنیا بود. ولی این جنگ که ایران توش درگیر بود 8 سال طول کشید و بسیار بسیار کشته داد که دقیقاً درست نمیدونیم هزینه‌هاش رو این طرف اون طرف مرز، ولی میدونیم که بسیار آسیب گذاشت روی دست دو ملت، انقدری که هنوز هم داریم هزینه‌هاش رو میدیم همه جوره. جنگی که با حمله عراق به ایران شروع شد. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز. ولی سوال ما تو این ویدیو خود جنگ نیست، کنجکاوی ما زمینه‌های جنگه و بیشتر هم زمینه‌های جنگ اصلا قبل از انقلاب. یعنی سوال ما اینه که چرا عراق به ایران حمله کرد و جوابمون این نیست که مثلا صدام یه جور دیکتاتور عجیبی بود که مثلا کارهای بی‌دلیل می‌کرد حالا زد به سرش به ایران حمله کرد، یا جوابمون نیست که چون آیت الله خمینی مردم عراق رو دعوت کرد که مثلا علیه حکومت عراق قیام بکنن و خطرش در ملت عراق زیاد است و الا به ملت ما تو اون نمیتوند صدمه بزنه. من به اونها سفارش میکنم اگر میتوانند قیام کنن بر ضد این آدم و این آدم را از بین ببرن و خودشون جانشین بشن و ما هم تاییدتون میکنیم. یا اینکه ایران انقلابی چون با غرب سرشاخ شد اونا تحریک کردن عراق و عراق حمله کرد، یا چون آمریکا یا چون شوروی. جوابایی که ما دنبالش هستیم از این جنس نیست، اینا هر کدوم یه بخشی از حقیقت هستن، ولی ما توی این ویدیو میخوایم بریم زمینه‌های تاریخی اختلاف و تنش مرزی بین ایران و عراق رو ببینیم. تنش‌هایی درباره مرزی که از قضا قدیمی‌ترین مرز خاورمیانه بوده و هست. میخوایم یه چشمون به تاریخ، یه چشم به جغرافیا، ببینیم چی میتونیم بفهمیم درباره یک سری از زمینه‌های این جنگ قبل از اینکه اصلاً به انقلاب برسیم. درباره مرز ایران و عراق، اختلافات مرزی، زمینه‌های تنش از خیلی وقت پیش تا زمان جنگ. کجای اروند؟ میگم کجای اروند؟ اول یک نمای کلی بدیم از این مرزی که میگیم یکی از قدیمی ترین مرزهای دنیاست، چون عراق که میدونیم کشور قدیمی نیست، ملت خیلی جوانیه، از این دولت‌های ملیه که بعد از فروپاشی امپراتوری عثمانی و با قرارداد سایکس-پیکو و اینا درست شد و مثل کشورهای دیگه اینطوری خیلی گرفتاری هم داشت و دار پیچیدگی‌هایی داشت. عراق هم که اونایی که درستش میکردن واقعا خیلی ازش شاید خبرم نداشتن، یا حالا شاید بعضیشون بیخبرم نبودن، میدونستن که مثلا این که شما بری یه جایی که 4000 سال آدمیزاد داره اونجا زندگی میکنه، بری اونجا یه خط بکشی یهو اسمشو بذاری یه واحد سیاسی جدید، بگی اینجا یه کشور جدیده دوره یه جایی که واقعا هیچ وقت واحد سیاسی مستقل نبوده، این نمیشه، این گرفتاری خواهد داشت. یه کشوری میشه با کلی نفت ولی از اون طرف با دستی بسته، یعنی جغرافیا دستشو برای صادرات این همه نفت میبنده. این معضل میشه برای این کشور، معضل خواهد شد که همونطوری که شد. مخصوصا اگه بدونیم که این عراقی که در واقع درستش کردن از به هم دوختن 3 ولایت پاشانشین عثمانی درست شد. 3 قسمت عثمانی رو گرفتن، دوختن به هم کردن عراق. این 3 قسمت بودنش هم فقط زمان عثمانی نیست که 3 قسمت بود. این 3 قسمت باستانی اند در عراق، یعنی این سرزمین و تاریخ باستانش هم که نگاه کنی کمابیش حاله های 3 سرزمین جدا رو توش میبینی. عراق شمالی که موصل توشه، در دوران باستان که بری میشه گفت تقریبا تمدن آشور از اونجا میاد. عراق مرکزی که بغداد توشه، دوران باستان اینا رو بخوای نگاه کنی اکد و اکدی ها و اینا بودن اونجا. فقط برای اینکه تقریب به ذهن بشه که درباره کجا و چه تمدنی صحبت میکنیم، ما حرفای دقیقی نیستیم. و عراق جنوبی رو که نگاه کنی، بصره رو که نگاه کنی، تمدن دوره باستانش مثلا تمدن سومر میشه. 3 تمدن مهم و بزرگ داریم صحبتشو میکنیم و داریم میگیم که اینا اینجا بودن و داستان عراق امروز هم بخوایم نگاه کنیم یه حدی میشه داستان ارتباط این 3 دایره، این 3 بخش با هم خوند و فهمید، ارتباطشون با هم و البته ارتباطشون با همسایه هاشون و از جمله ایران. به این عراق قبل از اینکه عراق بشه بین النهرین میگفتن. حالا عقب‌تر که بریم وقتی اسمش عراق نیست اسم بین النهرین رو میبینیم، یا اونطوری که به فارسی میگیم میان رودان رو میشنویم. میان رودان
یعنی میان درود، بین درود دجله و فرات. و همین اسمم که میگیم پتانسیل تنشش معلومه دیگه. این وقتی داره میگه سرزمین بین دروده، دوتا رود رو داره توش میبینه، این با ایران به کانفلیکت میخوره، به یک سری تنش‌هایی میخوره. چرا؟ چون به صورت سنتی حاکمان ایران حوزه قدرت خودشون رو از جیهون میبینن تا فرات، یعنی این رودخونه، همین رودخونه‌ای که عراق هم میان رودان هم همینجاست و فرات اینجاست. فرات در سرزمینی که الان در عراقه و ما تو این ویدیو می‌خوایم این 500 سال گذشته نگاه کنیم. تو این 500 سال گذشته بیشتر وقتها فرات در قلمرو فرمانروایی ایران نبوده. اونی که داشته بر ایران حکم می‌رانده فرات رو توی مرزهای خودش نداشته، بیشتر وقتها نداشته. پس جغرافیای این ویدیو در واقع نواحی مرزی ایران و عراق یا حالا ایران عثمانی. تاریخش رو هم نمیخوایم ببریم به دوره باستان، خیلی یا دوره باستان مهم هست اینجا، ولی وحدت ملی ایران بعد از ساسانی بعد از صفویه درست شد. ما هم میخوایم از اول صفویه ببینیم قصه رو تا پایان پهلوی، از 1500 تا 1980 تقریبا. چون بعد از انقلاب حالا یه زمینه‌های تازه‌ای برای تنش پیدا میشه و داستان یه مقدار تغییر میکنه. ما میخوایم اون 480 سال رو تقریبا تیکه تیکه ببینیم در 3 تا دوره متفاوت هست. اول میخوایم ببینیم از صفویه تا اول قاجار چه اتفاقی افتاد، چطوری بود داستان. بعد دوره قاجار رو میخوایم ببینیم، رضا شاه رو هم کم و بیش ادامه همون میبینیم و بعد دوره شاه رو میبینیم که یک روند جدیدی شروع شد. داستان اینا اینطوری هم هست که اولش خیلی پرتنشه. اون 300 سال اول 1500 تا 1800 یعنی دوره صفویه تا ابتدای قاجار، میشه صفویه و زندیه و افشاری و همه اینا با هم تا اولش که قاجار بخواد بیاد دوره پرتنشیه. 11 تا جنگ بزرگ، 8 تا عهدنامه صلح. بعدش ولی یعنی این 300 سالی که رد کنیم تو این 180 سال بعدش جنگ بزرگ و طولانی یه دونه داشتیم که اونم همین جنگ 8 ساله ایران و عراق و تمرکز اونم روی مرزه. به خاطر اینکه بری دنبال جواب این سوال که تنش بین ایران و عراق چی بود، این جوابش خیلی متفاوت از بقیه تنش‌ها بین همسایه‌ها نیست. سر این بود که مرز کجا باشه، تا کجا ما باشیم، از کجا شما باشین. روی این اختلاف حالا بعداً اختلاف مذهبی هم میاد، اختلاف ایران با حکومت شیعه با عثمانی با حکومت سنی هم میاد، یا بعد از تشکیل جمهوری عراق مسئله قومی هم پیدا میشه بین کردهای دو طرف مرز و عرب‌های دو طرف مرز و اینا. ولی اصل داستان رو ما داریم اونطوری میبینیم که مرزیه که سرش دعوای طولانی چند قرنه بوده، بعد اینا دعواها با این چیزها تشدید شده یا یه جاهایی تلطیف شده، شدتش کم شده و البته نهایتا با یک کاتالیزوری به نام انقلاب ایران و حکومت بعثی صدام در عراق نهایتا رسیده به یک جنگ 8 ساله. ولی بریم اول داستان این 500 سال رو ببینیم که چه خبر بوده این طرف مرز و اون طرف مرز. و اول همینطور که گفتم اون 300 سال صفوی، افشار، زندیه رو ببینیم از 1500 تا 1800. تو دوره صفویه، تو 200 ساله صفویه خیلی ایران و عثمانی سرشاخ شدن. صفویه خب خیلی حکومت مهمی هم است در تاریخ ایران. بعد از چند قرن یک حکومت ایرانی اومده همه سرزمین از جیهون تا فرات رو روش مدعیه و میخواد یه دولت مقتدری تشکیل بشه، قدرت سیاسی و اقتصادی و اجتماعی در سراسر ایران رو جمع کنه، متمرکز کنه، شکاف‌های داخلی این سده‌های میانه رو پر کنه و یه جوری حکومت ساسانی رو بازسازی بکنه، دولت مرکزی بسازه مشابه زمان ساسانیان. مشروعیتش هم از کجا بیاد؟ هم بره از نمادهای تاریخی پیش از اسلام استفاده کنه، مدلش مدل حکومت ساسانیه، حکومت مقتدر قوی مرکزی و اینا، و همین که روی مذهب ملی تاکید کنه، باز دوباره با الهام از ساسانیا. حالا دوره قبل از اسلام با دین زرتشتی که میتونست تمایز ایجاد بکنه، الان که دیگه اینجاها مسلمون شدن اکثریت، با یک نوعی از اسلام که باز متفاوت از همسایه ها. ما شیعه هستیم، شما شیعه نیستین، پس ما با شما فرق میکنیم. هرچند اون موقع همه ایرانی‌ها شیعه نشدن، قبل از صفویه هم نبودن، بعد از صفویه هم همه نشدن، تا همین امروز هم همه ایرانی‌ها شیعه نشدن، مخصوصا نواحی نزدیک مرز که بری یه خورده دست دولت مرکزی شیعه بهشون نمیرسه، خیلی‌ها سنی موندن. ولی این حرکت مهم بود. این شیعه بودن برای جنگ با عثمانی یا جنگ‌های با عثمانی هم مهمات فراهم می‌کرد، به خاطر اینکه کمکشون می‌کرد صفوی‌ها رو بگن که ما اصلا داریم میریم قبر امامای شیعه اونجاست، می‌خوایم بریم مثلا اون شهرها رو داشته باشیم، می‌خوایم در سرزمین شیعه باشه. یا از اون طرف در واکنش به این شیعه شدن ایران
عثمانی هم سنی تر شد. اونها میگفتن که این جمعیتی که در عثمانی شیعه هستن ما نمیخوایم هوایی بشن، تاکید بیشتر روی سنی بودن میکردن. هر دو رفتن توی فاز سنی در برابر شیعه. عثمانی از خطر یک ایران نیرومند ترسید، رفتن بر همین ازبک‌های سنی رو در شرق ایران تحریک می‌کردن که به ایران صفوی حمله کنن و صفویان رو اذیت بکنن. عثمانی‌ها از سمت فرات، ازبک‌ها از سمت جیهون. ضمن اینکه عثمانی در اندیشه کشورگشایی در جهان اسلام هم بود و بودن سلاطینی در عثمانی که میخواستن اصلا ایران رو ضمیمه امپراتوری خودشون بکنن. از این طرف ایران صفوی هم چشم داشت دیگه، به سرزمین‌های غرب زاگرس چشم داشت که بریم همه اینا رو برگردونیم به خاک ایران. میگفتن عراق جزئی از ایران بوده، متعلق به ایران هست. ذهنیت تاریخی هم میگفت به فرمانروای ایرانی که از جیهون تا فرات مال شماست. بخش زیادی از عراق در واقع در ذهن اینا مال ایران بود. از جمله مثلا شهری که براشون خیلی مهم بود توی این ناحیه بصره بود. این سه تا منطقه رو گفتیم، سه تا دایره عراق و موصل، بغداد، بصره این پایین شهری بود با تجارتی پر رونق. نه تنها اون موقع تنها شهر بندری بین النهرین بود، اصلا مهمترین راه دسترسی امپراتوری عثمانی بود به اقیانوس هند. مهمتر و پر رونق‌تر و خوشجاتر از عدن در یمن یا جده در حجاز. اینا هم مال عثمانی بود، ولی این جاش بهتر بود و برای ایران هم بصره خیلی جذاب بود و خیلی بر همین سرش بکش واکش داشت با عثمانی و البته با پرتغالیا، چون بصره حال مستقلی هم داشت. پرتغالیا هم می‌خواستن که بصره همینطوری مستقل بمونه، نیفته دست ایران. اهمیت تجاری داشت دیگه، چون زمینی وصل میشد مثلا به بغداد، از این ور به شیراز، به اصفهان و چسبیده بود به خلیج فارس، راهش به دنیا باز بود در واقع. خودش بصره خرما صادر میکرد عثمانی، ولی از اونجا طلا و نقره میفرستاد به هند و اینا. منتها میگم کنترل عثمانی روش صفر نبود. تا بابا علی بخواد از استانبول لشکر بفرسته اینا از این بیابونا رد بشن بیان اینجا، یه فصلی گذشته بود. اتفاقا کنترلش برای دربار ایران راحت‌تر بود. حاکم شیراز و متحدین عربش در خوزستان سریع میتونستن خودشون رو برسونن به بصره. اینکه اینا دسترسی دارن، اونها دسترسی دارن، پرتغالیا از دریا دسترسی دارن و همینطوری که گفتم یه حال مشترکی داره بصره بین ایران و عثمانی. ایران که میخواد بره بگیره بصره رو، پرتغالیا جلوش مثلا وای میسن. بجز این حالا البته بصره سر راه حجم بود، اونم باز برای بیزنسش خوب بود. خلاصه اهمیت زیاد داشت و حاکمان بصره هم بعدشون نمیومد با صفویان نزدیکتر بشن، استفاده بکنن از پشتیبانی ایران صفوی که استقلالشون رو از عثمانی بتونن نگه دارن. جمعیت شیعه بزرگی هم البته داشت، اینم باز مزید بر علت بود. شاه عباس هم سر همین رفت بصره رو گرفت. بصره خیلی داستان داره. چیزی که میخوام تثبیت بکنم اینه که یه خورده حال مستقل داشت، با اینکه در حتی وقتی در عثمانی بود با ایران خیلی نزدیک بود و البته پرتغالیا هم توش دست داشتن. و همه اینا یعنی چی؟ یعنی اینم یکی از اون جاهای مشترکی بود. به عنوان مثال گفتیمش که ایران و عثمانی سرش خیلی به هم حمله کردن، خیلی جنگ شد. کلا اون دوران پر از جنگیه. معمولا وقتی بررسی میخوام بکنن، ما خودمون این کارا رو قبلا کردیم، مثلا میان جنگا رو بررسی میکنن که این سال این با اون جنگید، فلان شاه اون موقع حمله کرد و اینا. من فکر کنم تو این ویدیو یه خورده کارو متفاوت بکنیم، بیایم به جاش پیمانهای صلحو بگیم. جنگا رو کردن، آخرش به پیمان صلحی رسیدن همش دیگه. ما بیایم پیمانهای صلح رو نگاه کنیم، ببینیم که اینا صلح کردن، که معاهده نوشتن، چون اونا اون جاییه که موازنه قدرت اتفاق میفته. زوراشون رو زدن، دیدن حالا اینجا بهمون زورمون رسید نرسید اینا، اینجا دیگه باید توافق کنیم، راضییم ناراضییم باید سر این ببندیم. و روی تایملاین میخوایم این عهدنامه‌های مهم و چند تاشون رو ببینیم که توی همشون خب طبعا یک توافق مهم سر مرز دیگه، در صلح آماسیه و چه معاهده استانبول و چه معاهده ذهاب و همه اینا مسائل مرزیه که توش مهمه. امنیت زائران هم هست، یه چیزایی که مثلا به خلفای پیغمبر فحش و ناسزا نگن ایرانی‌ها هم هست. منتها ما تمرکز اون رو اینجا بیشتر میذاریم روی اختلاف‌های مرزی، اختلافایی که تا قبل از اینکه سرکله روسیه اون بالا پیدا بشه از قفقاز هست تا خوزستان. این حالا بعد که روسیه میاد دیگه قفقاز و نهایتاً روسیه هم درگیر داستان قفقاز میشه و بعد اون یه داستان سه جانبه میشه و بعدش هم که اصلا میشه بین ایران و روسیه. ولی تا قبل از اون از قفقاز هست درگیری ایران و عثمانی تا خوزستان. یعنی شما صلح آماسیه هم که نگاه میکنی از
آذربایجان تا گرجستان شرقی رو میگن میشه مرز ایران، گرجستان غربی و کل عراق میشه مرز عثمانی. اونجا رو دارن صحبت میکنن. از اون طرف بیای جلوتر معاهده استانبول زمان نادر رو ببینی، میبینی که قفقاز رو نادر میگیره و اینا هی سرزمینا رد و بدل میشه، هم حالا توی قفقاز، هم بعدن پایینتر همین بخشای از عراق فعلی، بخشای از ایران فعلی زمانی دست عثمانی، بخشای از عراق دست ایران صفویه. شاه عباس خیلی موفقه، بغداد و بصره و موصل و همه اینا رو میگیره، مسلط میشه بر سرتاسر بین النهرین. یا زمان نادر هم باز پیشروی‌های ایران خیلی زیاده، ولی اینا پایدار نیست، هیچ کدوم پایدار نیست. ضمن این که میگم یه دوره‌هایی هم هست که بخشایی از ایران دست عثمانیه، ایران امروز دست عثمانیه. یه بار تا در زمان شاه محمد خدابنده پدر شاه عباس اصفهان رو هم میگیرن، حالا قبل از اینه که اصفهان بشه، ولی اصفهان رو هم میگیرن، قزوین هم آمدن، ولی کوتاه. از این به کشواکشای ناپایدار میخوایم بگذریم، برسیم به این که اون چیزی که به نظر من مهمترین چیزی که بدونیم، مهمترین معاهده‌ای هم هست که در دوره صفوی بین ایران و عثمانی بسته میشه به نام عهدنامه ذهاب یا ذهاب، قصر یا قصر شیرین. این زمان شاه صفیه و سلطان مراد چهارم که توش مرزی رو توافق میکنن که همین امروز هم مرز ایران و عراقه. برای اینه که مهمه. 1639 از پابرجاترین قدیمی ترین مرزهای دنیاست. یه دهه قبل از اینه که وستفالیا رو ببندن در اروپا، اصلا حاکمیت مرزها بشه مثلا مبنای حقوق بین الملل. این عهدنامه‌ای که توش عثمانی بالاخره بغداد رو و بین النهرین رو و بصره رو اینا رو همه رو میگیره و بعد میگن مرز دیگه اینجاست، مرز اینجاست. عملاً از این نقطه، حالا این هم عهدنامه خودش بر اساس عهدنامه شاه طهماسپ، ولی دیگه ذهابه که عهدنامه معروفی که میگن سفت کرد همه چیو. از اونجا تا وقتی صفویه هست عملاً دیگه جنگی بین ایران و عثمانی نمیشه. حتی بعدن هم که در زمان نادرشاه و کریم خان و اینا میجنگن و مرز جابجا میشه و بصره رو بگیر و فلان و اینا، باز دوباره برمیگردن سر همون مرزایی که سر ذهاب بود. همونطوری که زمان آیت الله خمینی و صدام هم باز دوباره برگشتن سر همون مرزهای عهدنامه ذهاب. و این نکته مهمیه، چون مرزی که تثبیت میشه طبعا بسیار دلیل هست برای تداومش. هم نشون میده که قدرت طرفین اونجا موازنه شده، هم حالا موانع طبیعی هست، در شمال کوههای زاگرس هست، در جنوب اون هورها و نواحی باطلاقی و اینا هست. دلیل زیاد داشته. ولی برای ما چیزی که مهمه اینه که فارغ از این که دلیلش چی بوده، این مرز پایدار شده، مرزیه که تونسته چند قرن بمونه، نه اینکه جاودان بوده و هست، نه اینکه هیچ وقت هیچ اختلالی پیش نیامده. اتفاقا وقتی حکومت مرکزی در ایران فرو میپاشید، پایداری این مرزم به هم میریخت. صفویه که افتادن، عثمانی زد زیر ذهاب تا زنجان، اومد جلو لرستان رو گرفت، خوزستان رو گرفت. نادر که آمد نبوغ نظامی داشت، رفت دوباره تا بغداد رو رفت گرفت. ولی اینا پایدار نیست. پایدار مرز ذهاب. و جالبم هست سند قرارداد ذهاب نیست، یعنی کسی نمیدونه کجاست. نه ایران داره، نه عراق که حالا طبعا نداره، ترکیه داره، هیچکی نداره، هیچکی نمیدونه کجاست. منتها تو کتابا هست و در ذهن هر دو ملت هم مونده. عهدنامه ذهاب، قصر شیرین، تثبیت مرزها بعد از بسیار بسیار جنگ‌های بین ایران و عثمانی که در واقع نه جنگ‌های قبلیش نه جنگ‌های بعدیش دیگه خیلی چیزی رو جابجا نکرد. حالا از این که بگذریم، صفویه و نادرشاه و کریم خان و همه اینا که رد میشیم، میرسیم به اول قرن 19 و ایران قاجاری. قرن 19 برای ایران خب قرن خوبی نیست. ایران قاجاری هم اولش متوجه میشه که خیلی ضعیفه و عقب افتاده. حالا ما ممکنه فکر کنیم که این ضعف شاه و بی‌عرضگی و نمیدونم حکومت ضعیف بود و اینا، به نظرم اشتباهه. این اصلا اشتباه بدیه. این عقب افتادگی اون موقع صداش در آمده، وگرنه خودش رو، ریشه هاش رو حتما باید در قبلش جستجو کرد. حالا ما واقعا موضوع این ویدیومون بررسی توسعه و عقب افتادگی اینا نیست. تمرکزمون روی مرزهای غربی ایرانه و واقعیت اینه که اتفاقا برای اون مرزها قرن 19 تقریبا قرن کم تنشیه. یعنی تو این قرنی که میگیم برای ایران قرن خوبی نیست و اینا، اونجا اتفاقا گرفتاری کمه. و این جالبه به خاطر اینکه قرن بعدش دوباره تنش میره کم کم بالا. یعنی اون قرن 19 یه مقدار استثنایی آرومه.
خودش هم این البته خود این دوره آرامش هم یک اپیزود استثنایی داره بین دو جنگ ایران و روس. عباس میرزا و برادر بزرگترش اینا میزنن به مرز و میرن، هم از شمال پیشروی میکنن هم از این طرف تا بغداد رو میرن میگیرن، ولی نمیشه. اون دولتشاه اونجا وبا میگیره، همون زیر ایوان مدائن انگار میمیره. عباس میرزا هم نهایتاً با فشار روس و انگلیس توافق میکنه در قرارداد ارزنت و روم. عملاً امتیازی هم به خاطر پیروزی‌های میدانیش به دست نمیاره، برمیگرده دوباره مرز همون جایی که بود طبق عهدنامه ذهاب، قصر شیرین. یعنی تو این دوران مدرن که داریم از 1500 شروع میکنیم، یه 300 سال پر از درگیری داریم، یه 180 سال داریم که توش تنش هست ولی تقریبا هیچ وقت منجر به زد و خورد گسترده نمیشه. عهدنامه ها و صلحنامه های هست که کار میکنه که جواب میده و خب جا داره که بپرسیم چرا. ما معمولا عادت داریم دنبال دلیل جنگ میگردیم، خیلی وقتا مخصوصا در دنیای قدیم و مخصوصا در مرزهای پرتنش به نظرم میشه سوالو برگردوند و اینطوری دید که خب اگر اینجا همش دعواست لابد پیش‌فرضش اینه که باید همش بزن باشه دیگه. چطوری تونستن یه دوره‌ای بزن نکنن؟ مخصوصا اگه نگاه کنیم خیلی از این جنگا عملاً به جز ضرر و خرابی و تلفات چیزی نداشته. احتمالاً از بی‌هنریشون بوده که کار به جنگ کشیده دیگه. همین که کار به جنگ کشیده یعنی شکست خوردن، هر دو شکست خوردن. مخصوصا که میگم بعد از جنگ همه چی برمیگرده به همون جایی که قبلش بود. خود جز هزینه چی دادن اینجا؟ اینکه به جای 1 سال 8 سال جنگیدن یعنی مدام تصمیمای اشتباه گرفتن دیگه. اینکه به جای اینکه نجنگن جنگیدن یعنی خطا رفتن. اینطوری که ببینی، من وقتی اینطوری میبینم حواسم بیشتر جمع اون دوره‌هایی میشه که تونستن نجنگن. اون وقت ارزشش برام بالاتر میشه. دنبال دلایل اون میرم میگردم، چون دلیل برای جنگ حتما همیشه هست، مخصوصا سر همچین مرزی. چی شده که تونستن یه دوره‌ای نجنگن؟ مثل تقریبا همه دوره قاجار. تقریبا. البته چرا جنگ نشده؟ شاید یه دلیلش اینه که دولت‌های اروپایی، بازی بزرگ، روسیه تزاری و بریتانیا، اینا بودن که نذاشتن جنگ بشه، چون انقدر اینا کنترل دارن توی اون قرن 19 روی این منطقه که در واقع میتونن اداره کنن داستان رو، تصمیم بگیرن کی و کجا جنگ بشه یا نشه. اینا بر اساس اولویت‌های خودشون میتونن تنظیم بکنن که یک معادله صلحی بسته بشه، چه عهدی نقض بشه، چی نشه. چون هر دو دولت ایران و عثمانی در واقع یه بخش بزرگی از این قرن 19 رو ضعیفن یا دردسرهای بزرگتر و مهمتری دارن داخلی، یا در مواجهه با قدرت‌های بزرگتر و جدیدتر بریتانیا و روسیه. ایران تو همین قرنه که قفقاز رو از دست میده، هرات رو از دست میده. عثمانی تو همین قرنه که در شمال آفریقا، در بالکان خیلی شدید درگیره. یعنی ابتکار عمل بیش از این که در تهران و تبریز و استانبول و اینا باشه، شاید اصلا در لندن و سن پترزبورگ و تا حدودی پاریسه. یا شاید هم اگه یه جور دیگه بخوایم نگاه کنیم، مثلا شاید بعد از چند قرن پرتنش دو طرف دیدن که این درگیری که پرتداومه ارزش استراتژیکی براشون نداره، منابعشون رو فقط هدر میده. اینه که به این بلوغ رسیدن که بیشتر اختلافات رو دیپلماتیک حل کنن، نه اینکه دیگه شیعیان عراق هیچ وقت از دست سنی‌ها مثلا شاکی نباشن، یا زوار شیعه رو هیچ وقت اذیت نکنن، یا از حجاج ایرانی مالیات سنگین نگیرن. اینا بوده، دوره‌های پرتنش بیشتر بوده و اینا، ولی رابطه انقدری پایدار بوده که به خاطر این چیزا خراب نشه. عثمانی هم بالاخره درآمد خوبی داشته از اینکه این زائرا برن جنازه ها رو ایرانی‌ها ببرن و تو این شهرها دفن میکنن. اینا کم کم با این داستان ها کنار میاد. تو کل این قرن طولانی قاجار یه درگیری نظامی داریم و 2 پیمان مهم، ارزروم اول و ارزروم دوم. مرز کجا میشه؟ مرز عملاً میمونه دوباره سر همون مرزهای عهدنامه ذهاب و هر بار همونجا تثبیت میشه. حالا دقیق ترش میکنن، مثلا میان وضع اتباع ایرانی رو در عثمانی مشخص میکنن. مثلا یه دوره قرار میشه که ایرانی‌ها در عثمانی دادگاه کنسولی داشته باشن مثل اروپایی‌ها. ایرانی‌های ساکن عثمانی هم باهاشون طبق قوانین ایران برخورد بشه. یعنی روابط دیپلماتیک خوب بوده که یک همچین چیزی تونستن بگیرن. و درگیری‌های محدودی هم که دارن با وساطت بریتانیا و روسیه و اینا رفع میشه. تو قرارداد ارزروم دوم البته یه نکته مهمی هست، اونجا مرزهای زمینی رو دقیق ترش میکنن ولی یه چیزی رو دقیق تعیین تکلیف نمیکنن.
و همون هم میشه یک زخم بازی که نهایتاً 200 خورده سال بعد میشه زمینه تنش بین ایران پهلوی و جمهوری عراق. چرا گفتم 200 خورده؟ 100 خورده سال بعد. اونم مسئله اروندروده که حالا جلوتر دربارش صحبت میکنم. قرن 19 اینطوریه. اوایل قرن 20 مقدار البته اوضاع عوض میشه. جنگ جهانی اول عثمانی حمله میکنه به ایران، بخشایی از ایران رو اشغال میکنه. منتها توی اون جنگ تعریف کردیم دیگه، داستانی خود در غرب ایران میشه صحنه جنگ بین عثمانی متحد آلمان و روسیه متحد انگلیس. ایران در جنگ بی‌طرفی اعلام کرده. عثمانی گفته تا نیروهای روسیه تو خاک ایرانن این بی‌طرفی معنی نداره. حمله کرده، اومدن جلو همدان رو گرفتن، قزوین رو گرفتن. منتها اون رو ما بیشتر از این که در کانتکست روابط ایران و عراق ببینیم، باید تو فضای جنگ جهانی اول ببینیم و تا حدی ذیل رابطه ایران و آلمان ببینیم که داستانش رو مفصل قبلا تعریف کردیم. برای همین اونو خیلی اینجا بهش نمیپردازیم. و بعد میرسیم به ایران پهلوی، به دوران پهلوی. رابطه ایران و عراق در دوره نیم قرنه پهلوی باز خودش 3 فاز اصلی داره. 3 فاز اصلی که با سیستم حکومت این کشورها کم کم عوض شدن. فاز اولش فازی که هر دو پادشاهی هن. تنش هست ولی درگیری نیست. دوره رضا شاه و اوایل دوره محمد رضا شاه. فاز دوم ایران هنوز پادشاهیه ولی عراق جمهوری شده، جمهوری میشه و کودتا پشت کودتا و تنش همینطوری میره بالا و اینا. و فاز سوم فازیه که عراق دیگه بعثی میشه و وقتی عراق میفته دست حزب بعث، شیب افزایش تنش زیاد میشه و به نظر میرسه که دیگه ایران و عراق دارن میرن به سمت رویارویی. این 3 دوره رو یه خورده دقیق‌تر ببینیم چون یه چیزایشون متفاوته ولی از یه نظرایی هم تداوم دارن، یعنی یه روندهایی رو میشه قشنگ توش دید. دوره اول که گفتیم هر دو پادشاهیان که رابطه‌شون هم با غرب خوبه. انگلستان در هر دو انقدری نفوذ داره که بتونه قانعشون کنه که معاهده سعدآبادی رو مثلا امضا کنن که در واقع هیچ کدوم ته دلشون ازش راضی نیستن، ولی تلاششون اینه که رابطه‌شون با هم خوب باشه و واقعا هم درگیر نیستن. سیاست خارجی رضا شاه هم اون موقع همسایگی خوب و حسن همجواری و ایناست. اشتراکاتشون هم با هم زیاده. هر دو اصطلاحاً غربگرا هستن، هر دو ضد کمونیستی ان، هر دو دنبال تثبیت قدرت مرکزی ان و کنترل قبایل و کسایی که از مرزها رد میشن و اینها، و هر دو مخالف تشکیل کشور مستقل کردی در عراق هستن چون اون میتونه به کشورهای دیگه هم سرایت بکنه. و البته اختلاف هم دارن، اختلاف مخصوصا سر همون موضوعات قدیمی، اختلافات ارضی و مرزی. و بعدم یه چیزایی مثلا حقوق ایرانی‌های مقیم عراق یا اینکه در عراق با اکثریت شیعه حکومت سنیه و یه خورده این اکثریت شیعه بودن رضا شاه رو وسوسه هم میکنه که روش مانوری بده، ولی در نهایت تصمیم میگیره که تو این درگیری که شیعیان با حکومت عراق دارن دخالت نکنه و سکوت بکنه. حتی وقتی بعضی از رؤسای کردی میخوان بپیوندن به ایران رضا شاه استقبال نمیکنه. البته با اینکه داخل دعوای شیعه های عراق با حکومت نمیشه، ولی درباره عراقی های ایرانی الاصل یا معاودین یه خورده رفتار متفاوته. اینا تعدادشون کم هم نیست. در 1921 تخمین این بود که 100 تا 150 هزار نفر ایرانی در عراق زندگی میکنن. بعد از سقوط صفویان تعداد زیادی مهاجرت کرده بودند به بین النهر. اینا تا 1920 حقوق ممتاز داشتن، مثل اروپایی‌ها حق انحصار کنسولی در امور مدنی و حق این چیزا داشتن. 1920 ولی بریتانیا یه معاهده‌ای با عراق امضا کرد و این حقوق از ایرانی‌ها گرفته شد. ایران رفت شکایت کرد به سازمان ملل، گفت ما اینو می‌خوایم. بریتانیا گفت باید بشینین سر مسائل با عراق مذاکره کنی. ایران گفت نه، ما این حقوق از قبل داشتیم، دوباره می‌خوایم. یه اختلاف مهمی بود این اون موقع. منتها از این مهمتر اختلاف ارضی بود. اختلاف ارضی که الان سر شط العرب یا سر اروندرود بالا گرفته بود. این اصلا داستان اختلاف ایران و عراق در قرن 20 تا حد زیادی داستان اروندروده، داستان اختلاف سر ارونده، سر اینی که مرز کجا باید باشه. اروند رودیه در عراق شروع میشه، دجله و فرات میریزن توش، یکی میشن، بعد میاد کارون هم بهش میپیونده و خلاصه میشه اروندرود یا شط العرب. کلش 190 کیلومتره، نصفش افتاده روی مرز ایران و عراق، یا در واقع اینطوری باید بگیم که مرز ایران و عراق روش تعیین شده. کجای رودخونه تعیین شده؟ چون رودخونه بالاخره یه نقطه باید باشه مرز دیگه. کجاشه؟ اصلا تمام اختلاف و دعوا سر همینه که مرز کجای اینه. قانونی هست برای این
که میگه که اگر رودخونه مرز دو کشور باشه، خط القعر رودخونه یا ژرفگاه رودخونه میشه مرز دو کشور. تالوگ، مرز دو کشور وقتی رو رودخونه است، عمیق ترین جای رودخونه میشه خط مرزی. این ادعایی که ایران همیشه پاش وایساده و بهش استناد میکنه. عراق از اون طرف میگه نه، ما اینو قبول نداریم، به خاطر اینکه این رودخونه اصلا مرز نیست، که مرز ما با شما اونور رودخونه است، ساحل شرقی رودخونه است. این رودخونه همش در واقع در عراق. این اختلاف خیلی اختلاف مهمیه. مسئله فقط چند متر رودخونه نیست، خود این رودخونه برای هر دو کشور خیلی مهمه. برای ایران اروندرودی که تهش میرسه به خلیج فارس، تنها رودخانه قابل کشتیرانی، بسیار اهمیت داره. برای عراق هم مخصوصا چون که کلاً 82 کیلومتر بیشتر ساحل نداره، دسترسی نداره به خلیج فارس، خیلی مهمه که یه رودخونه‌ای میتونه از دل عراق کالا بیاره تا خلیج فارس و بعدم به آبهای آزاد و به بقیه دنیا. مشخصه که برای عراق هم اهمیتش حیاتیه. این اختلاف کلیدی ایران و عراق. حالا به جز این، ایران سر چیزای دیگه هم میخواد مذاکره بکنه. میگه قرارداد 1913-14 رو ما تحت فشار بستیم، زیر زمین‌های نفتخیز اطراف قصر شیرین اونا باید تعیین تکلیف بشه، ما تحت فشار اینا رو دادیم به عثمانی. حاکمیت ایران روی آبادان و خرمشهر روی خورده عراق بعضی وقتا مدعی میشه. اون شیخ خزعل اونجا تشکیلات درست کرده، حکومت میکنه. انگلیس هم هی میدمه توش و مثلا بدون اجازه ایران میاد حمایت میکنه از اونها و اینا. اختلاف هست، زمینه‌های دیگر اختلاف هم وجود داره. همین داستان خزعل رو بعدا خیلی برای ملیگراهای سنی عراق عزیزش کرد. اینا میگفتن که به خوزستان میگفتن عربستان. خزعل یه قدرت محلی بود. رضاخان قبل از اینکه شاه بشه رفت و جمعش کرد. در واقع به اعتبار جمع کردن خزعل و امثال خزعل اعتباری گرفت که خیلی هم آمدن پشتش. و بعدم که شاه شد، برای اینکه امتیازات ارضی بگیره، به رسمیت شناختن عراق رو یه مقدار عقب انداخت. ولی انگلیس گفتش که نه، شما به رسمیت اینو باید بشناسین. اگر به رسمیت بشناسین، ما بعداً از خواسته هایی که شما در مقابل عراق دارین حمایت میکنیم. که ایران به رسمیت شناخت، ولی بعد در مذاکرات انگلیس رفت پشت عراق. مذاکرات دهه 30 ادامه پیدا کرد. عراق میگفت حاکمیت ایران رو بر اروند نمیپذیریم، بر نصف اروندم نمیپذیریم، این باید همش در عراق باشه. ایران هم میگفت نه، این مرز باید مشترک باشه. ما اگه روی اروند کنترل نداشته باشیم، این بندرهای استراتژیک آبادان و خرمشهر و اینا همه در تیررس توپ‌های عراق قرار میگیرن. رودخونه برای ما هم برای امنیتمون مهمه، هم برای صادرات نفتمون مهمه. اختلاف مشخص سر چیه دیگه. نهایتا انگلیس فشار میاره که توافق کنه. با فشار انگلستان 1316 در پیمانی به نام سعدآباد در تهران توافق میکنن. توافقی که خیلی خوشایند ایران نیست. البته توافق دو طرفه هم نیست. 4 تا کشورن: ایران رضاشاهی و عراق ملک قاضی اول و افغانستان محمد ظاهرشاه و ترکیه آتاتورک. یه توافق خیلی مهمی میکنن که در امور داخلی هم دیگه مثلا یارو نداشته باشیم، با مرزهای مشترک کاری نداشته باشیم. و یه در واقع توافق خیلی اختلافات قدیمی رو دارن حل میکنن اینجا، برای اینکه یک اتحادی جلوی کمونیست درست بکنن. مثل هر معاهده، ایران در مقابل صلح و ثباتی که توش به دست میاره اینجا با همسایه‌ها امتیازاتی هم میده، بقیه هم امتیازاتی میدن. اینجا ایران یه بخشایی از کوههای استراتژیک‌تر آرارات رو در برابر ترکیه از دست میده، به جاش دشت بزرگتر قطور رو میگیره. یا در مقابل افغانستان، ایران ادعا و چشم داشت نسبت به هرات رو دیگه برای همیشه میگذاره کنار و هیرمند قرار میشه که مشترک باشه بینشون. یا در مقابل عراق هم عملاً ایران اداره کامل اروند رو میده به عراق اجباراً و خب طبعا راضی هم نیست از این توافق، منتها توانی نداره که بیش از این اون موقع بگیره. این مال زمان رضاشاه، توافق سعدآباد. زیر فشار انگلستان، توافقی که ایران ازش راضی نیست. اینکه عراق راضیه یا نه رو من نمیدونم، چون این جاهایی میخونم که عراق هم ازش راضی نیست، ولی حالا به هر حال اونجا توافق. بعد البته جنگ جهانی دوم میشه. انگلیسی که خیلی مشوق پیمان سعدآباد بود که یک سدی جلوی کمونیست درست کنه و اینا، اصلا با شوروی کمونیستی متحد میشه خودش. و بعد که دیگه دوتایی میان ایرانو میگیرن، اصلا خیلی چیزای اون سعدآباد هوا میشه، چون اون قانونش این بود که اگر کسی به یکی از اینا حمله کرد به هم کمک، اینا به هم دیگه حمله نکنن و اینا اصلا همه هوا میشه. مثل جنگ جهانی اول، در جنگ دوم هم
این مسئله بین دو کشور عملاً از موضوعیت میره کنار، میره زیر سایه جنگ بزرگتر جهانی. بعدم که دیگه رضا شاه رو میبرن و شاه میاد و 10 سالی هم طول میکشه تا کم کم تبدیل بشه به اون شاهی که ما عموماً میشناسیم و دوره جدید روابط ایران و عراق اونجا شروع بشه. دوره جدید چطوریه؟ یه بار دیگه برگردیم مشکل عراق یادمون بیاد چی بود. تو این مرز جدیدی که برای عراق کشیدن گفتن این کشور عراقه، عراق راهش به دریا خیلی کمه، دسترسیش به دریا. برای کشوری که کلی نفت داره صادر کنه، دو جور میشه نفتو صادر کنه، یا باید خط لوله بکشه از سوریه و ترکیه و اینا نفتو بفرسته اروپا، یا حالا جاهای دیگه که خیلی گرونه یا خیلی دردسر داره براش، یا اینکه از طریق خلیج فارس. و برای اینکه برسونه به خلیج فارس کلا 82 کیلومتر ساحل داره عراق و این زمینه تنشه دیگه، زمینه تنش بود. منتها این تنش روابط رو خراب نکرد. روابط در واقع از وقتی که شاه آمد تا قبل از اینکه شاه بیاد، ولی تا زمان مصدق روابط حسنه بود. در دوره نخست وزیری مصدق و ملی شدن نفت و درگیری با انگلیس خب روابط بد شد. مصدق عراق رو متهم میکرد که از انگلیس حمایت میکنه، تلاش میکنه دولت مصدق رو تضعیف کنه. بعد البته دولت مصدق افتاد، روابط شاه با عراق مستحکمتر شد، حسنه شد. شاه هم کم کم شروع کرد شطرنج قدرتش رو در خاورمیانه با طرح و برنامه بازی کردن. رفت ایران توی این پیمان بغداد، یه پیمانی که متحدین غرب در منطقه با هم جمع بشن علیه شوروی کمونیست و متحد پان عربش در مصر جمال عبدالناصر. در واقع یه تهدید مشترکی بود که ایران و عراق رو به هم نزدیکتر کرد. منتها این داستان دوام نداشت. این روابط دوستانه به هم خورد به خاطر اینکه عراق به هم خورد. ملک فیصل دوم آمد ایران، قرار شد سر موضوعاتی با یه میانجی سوئدی برن جلو اختلافات حل کنن و اینا، ولی در عراق کودتا شد. به تقلید از مصر کودتا کردن و این ملک فیصل و نخست وزیر غربگراش رو یه جور ناجوری کشتن و عراق رفت اصلا خودش تو فاز ناسیونالیسم عربی با راهنماهای سنگین به سمت شوروی زدن. یعنی اون پیمان بغداد هم که علیه شوروی و علیه ناسیونالیسم عربی بود طبعاً هوا شد دیگه. اینجا عراق از چند نظر برای شاه مسئله شد. یکی این که بالاخره یه حکومت پادشاهی غربگرا در کشور شیعه مسلمان بغل دست ایران افتاده. خیلی زنگ خطره برای شاه که داره یک حکومت پادشاهی غربگرایی در کشور شیعه مسلمان این طرف مرز اداره میکنه. طبعا نگران میشه. از اون طرف این داستان خیلی شبیه داستان مصر هم هست. اونم باز خاطرات بدی رو برای زنده میکنه، خاطرات شخصی بدی رو هم زنده میکنه، ولی شباهتاش هم نگران کننده است. بجز اینا ایده هایی که شاه اینها رو ریسک های بزرگی میبینه برای ایران، یهو اینجا پشت مرز سبز میشن. یعنی تو این دنیایی که حالا بریتانیا هم دیگه نیست، استعمار بریتانیا موازنه میکرده اینجا قدرت ها رو، اینا این داره کم میشه. نیروی متوازن کننده ایران و عراق داره میره بیرون، رفته یا داره میره بیرون. فضا داره خیلی تنش‌آلود میشه. این نقطه عطفی تیر 37 1958 نقطه عطفی در روابط ایران و عراق پهلوی. رابطه عوض میشه. شاه نگرانی که عراق در کنار مصر و سوریه و اینا اصلا برن راه شوروی رو باز کنن در خاورمیانه. هم خطر سرخ رو شاه نزدیک میبینه، هم از این طرف خطر عربی و پان عربی بودن اینا و از همه نظر ریسک براش. توی این وضعیتی که شاه خیلی نگرانه، رژیم جمهوری عراق یک اشتباه بزرگی میکنه و اجازه میده که مصطفی بارزانی، یک رهبر کردهای عراق که در شوروی در تبعید بود، برگرده. بارزانی رهبر کردهای عراق و البته وزیر سابق دفاع در جمهوری شوروی ساخته مهاباد در ایران. اینو دولت عراق عفوش کرد چون می‌خواستن حالا قدرت زمیندارا رو در کردستان کم کنن و اینا متحد می‌خواستن. بارزانی رو آوردن کردستان. بارزانی هم قول داد که با دولت متحد بمونه. شاه گفت هیچ دیگه، این اصلا کمونیسم و پان عربیسم کم بود، جدایی طلبی کردی هم بهش اضافه شد. این دیگه سه تا خطر بزرگ بیخ گوش من. بارزانی اونجا کم کم میدون گرفت و یه طوری دستش پر شد که دولت ازش ترسید. دولت عراق رفت سمت اینکه من به اینا امتیازی ندم. رابطه بارزانی که با دولت عراق به هم خورد، یک امیدی برای ایران پیدا شد که شاید بتونه اونجا متحدی پیدا کنه.
متحدی که البته باش همپیمان شدن راحت نیست به خاطر اون گذشته داستاندارش سر جمهوری مهاباد و فرار کردنش و اینها، ولی اتفاقات روز نشون میداد که نیاز انقدری هست که بشه یه بخشایی از اون داستان رو ازش چشم پوشی کرد. انتخاب راحتی نبود، ولی شاه رئالیست انتخاب سخت رو کرد و رفت که طبق توصیه ساواک و به رغم مخالفت تیمسارای ارتش نزدیک بشه به بارزانی. تنش با عراق دیگه بالا رفت. رئیس جمهور عراق گفت شاه عروسک غربه، بعد گفت اصلا این خرمشهر و خوزستان و اینا مال عراقه، گفت ما اون عهدنامه سعدآباد رو قبول نداریم، ما اونجا 5 کیلومتر از خاک عراق رو دادیم ایران به این امید که مشکلات مرزی رفع بشه، رفع نشده، اگه اینا برطرف نشه ما اون 5 کیلومتر خاکمون رو میخوایم. اتفاق دیگه ای که افتاد و شاه رو بیشتر ترسوند این بود که بغداد شروع کرد به مخالفا و اپوزیسیون مارکسیست ایرانی نزدیکتر شدن. توده‌ها کمک میکردن، تبعیدیای توده از آلمان شرقی میومدن عراق به حزب کمونیست و آموزش ایدئولوژیک بدن و نظامیاشون بیا ارتش عراق و سامان بدن و شاه واقعا نگران شد. شاه به ساواک گفتش که برین اصلا این کاری کنین تو عراق جمع بشه، این جمهوری جمع بشه، دوباره سلطنت هاشمی رو برگردونین، که نتونستن. رفت سمت این که با شیعیان عراق ارتباط بگیره، با اونا اونا سرمایه گذاری بکنه، اونم نشد. اونا جمعیت داشتن ولی سازماندهی نداشتن، خلاصه نشد. این شد که اون ایده با کردان متحد بشیم جدی‌تر شد، انقدری که دیگه ساواک با بارزانی تماس گرفت، گفت شاه راضی شده که با شما همکاری کنه. بارزانی هم از خدا خواسته دنبال متحد بود، از شوروی و غرب و اینا آبی براش گرم نشده بود، الان داشت متحد پیدا میکرد. در کنار متحد دیگری که داشتن، کردها از همون موقع شروع کردن کار کردن از نزدیک با اسرائیلی ها. اسرائیل چرا دنبال کردها بود؟ بر اساس دکترین پیرامونی. اسرائیل میخواست با غیر عرب ها رابطه نزدیک برقرار کنه در منطقه، حالا چه دولت های غیر عرب پیرامون جهان عرب، چه گروه های غیر عرب داخل جهان عربی، یه طوری که اینا عراق رو مثلا درگیر بکنن در شمال که عراق انقدر سرش گرم اینا باشه نتونه بیاد بره سراغ اسرائیل. این شروع یک بازی پیچیده است بین ایران و کردها و اسرائیل و بعداً آمریکا که چند سالی ادامه داره. خلاصه داستانش اینه که شاه با اتحاد موقت با کردهای عراق و با بارزانی یک کارت جدیدی برای خودش درست میکنه یا یک مهره جدیدی میاره در صفحه شطرنجش در مقابل عراق. اتحادی که البته اتحاد پرچالشیه. یه بار اون وسط بارزانی باز به دولت عراق نزدیک میشه، به شاه پشت میکنه، بعد دوباره بینشون اختلاف میفته، ارتش دوباره حمله میکنه، ارتش عراق به کردستان، دوباره جنگ میشه. چند سال درگیری ادامه داره، یعنی روی زمین درگیری کردهای عراق با پشتیبانی ایران و اسرائیل با دولت جمهوری عراق پان عرب که توش حالا هی رئیس جمهور عوض میشه، فتیله درگیری میکشن پایین دوباره میرن بالا اینا. و از این طرف ایران هم فقط حسابش روی کردان نیست، سعی میکنه دوباره با شیعه ها کار کنه، شیعه های عراق نمیشه، سعی میکنه با حزب بعث کار کنه که اونم نمیشه، یعنی حزب بعث اصلا میره یه دیدگاه‌های خیلی ضد ایرانی و اینا پیدا میکنه، هم خیلی ضد ایرانی هم ضد سلطنت و اینا جفتش خب برای شاه مشکل داره دیگه. ضد ایرانی که طبعا، ضد سلطنت هم شاه همچنان امید داره که شاید بشه اون سلطنت هاشمی رو برگردوند، خلاصه نمیشه و از یه جای دیگه خیلی سخت‌تر میشه، اونم جایی که بغداد میره خیلی نزدیک میشه به مسکو، میره قرارداد نفتی امضا میکنه، اصلا ناوای روسی میان توی خلیج فارس در فاو مستقر میشن و این اتفاقا انقدر آمریکا رو میترسونه که آمریکایی‌ها هم برای اولین بار میان توی مسئله کردها میگن خب ما هم شروع میکنن به صحبت کردن. شاه قبلش خیلی تلاش کرده بود نشده بود، اینجا ولی بالاخره اونها هم میان توی بازی. ما یه بار داستان عراق رو تعریف کردیم که چطوری در عراق این نیمه دوم قرن 20 کودتا پشت کودتا. اینم یکی از زمانهایی که دوباره کودتا میشه و بعد از این کودتا حزب بعث اصلا میرسه به قدرت، یعنی احمد حسن البکر و صدام حسین تکریتی اینا میان بالا. ایران اول حزب بعث رو به رسمیت میشناسه و فکر میکنه شاید بشه کار کرد، ضد روسن، ضد پان عربیستن این حرفا، ولی نه، اینا خیلی زود هم رابطه رو با شوروی برقرار میکنن، هم سر مسائل مرزی و ارضی با ایران کوتاه نمیان، هم میگن کردها و شیعیان ستون پنجم ایرانن، کلا یه رویکرد ضد ایرانی و درگیری با کردها بره بالا و پشتیبانی ایران از کردها بیشتر میشه، گره میخوره به اون تنش‌های قدیمی.
از جمله داستان مرزی اروندرود، همون داستان اینکه مرز وسط باشه یا این طرف رودخونه باشه، و مسئله برای شاه خیلی مهمتر میشه. مسئله برای ایران چرا مهمه؟ حالا مسئله مرزی هست و بالاخره اینا، ولی ایران در واقع کاری که داره میخواد داره میکنه اون موقع، یعنی دستش بسته نیست از نظر عملی، ولی شاه این براش کافی نیست. میخواد که توافق عوض بشه. توافق سعدآباد رو میخواد که هوا بکنه. یه دفعه علم میگه من به شاه گفتم شاید انقدر اصرار لازم نباشه، ما اون کاری که بخوایم داریم میکنیم. شاه ولی میگه نه. شاه معلومه اینو حالا یه جور دیگه هم میشه نگاه کرد، واقعا این یه فرصتی میبینه که از زیر سایه رضا شاه بیاد بیرون، چون قرارداد سعدآباد و قرارداد بدی میبینه که میگه اینو زمان رضا شاه بستن، نتونستن خوب ببندن، زورشون نمیرسیده، قوی نبودن، من میتونم اونو درستش کنم. اونا نتونستن، پدرم نتونست، من میتونم. سفت وایساده بود که نه، ما فقط خط طالبک رو قبول داریم و هر تجاوزی از حقوق ایران در اروند رو و هر مخالفتی با ورود کشتی ها به بندرمون رو و هر توسل به زوری رو در مقابل نیروهای مسلح ایران ما شدید بهش واکنش نشون خواهیم داد. در واقع چی داره میگه؟ در واقع داره میگه که ما وقتی ضعیف بودیم یه توافقی بهمون تحمیل شد، ما هم در شرایط اون روز پذیرفتیم، ولی دنیا عوض شده. عراق عوض شده. عراق بعد از کودتای بعثی‌ها ادعای ارزی داره علیه ایران. صحنه جهانی عوض شده. ما هم خیلی عوض شدیم. ما هم دستمون خیلی پرتره. خیلی کارتای بیشتری داریم برای بازی. پس اون توافق 30 سال پیش منعکس کننده موازنه قدرت امروز نیست. به پشتوانه دستی که حالا قوی شده پوزیشن جدید میگیره. دستش با چی قوی شده؟ از جمله با اهرم فشاری که با متحدین کردش در عراق درست کرده. از جمله با رابطه استراتژیک ویژه‌ای که با آمریکای نیکسون داره. این تصمیمی نیست که همه در حکومت یا حتی همه در ارتش ایران موافق باشن باهاش. بعضیا خیلی دودلن که سطح تنش انقدر بره بالا، میگن جنگ نشه. الان میگه اگه جنگ بشه ما شکست بخوریم از یک کشوری مثل عراق، خیلی متزلزل میشه رژیم. یا از اون طرف به شاه میگه اگه جنگ بشه ما متجاوز بشیم، افکار عمومی آمریکا مثلا علیه ما میشه. چون این سطح بالای تنش نگران میکنه همه رو. بعضی خیلی نگرانن، از اون طرف بعضی هم خیلی به صورت عجیبی بی اطلاعن. یعنی خاطرات آدما رو میخونی میبینی که مثلا دولت از ماجرا کلا خارج، هویدا نخست وزیر مملکت مثلا، ولی حتی اطلاع نداره که چی میگذره. حتی در اوج تنش ها فروردین 48 ایران و عراق دارن نزدیک جنگ میشن. عراق شروع میکنه آخوشونه کشیدن، میگه اروند مال ماست، کشتی که رد بشه باید پرچم عراق داشته باشه، اگه با پرچم ایران بیاد میزنیم. کشتی ایرانی باشه روش نیروی دریایی ایران باشه، ما اینا رو میبریم به زور پیاده میکنیم. خیلی تنش بالاست. ایران میگه که اگه اینطوری ما دیگه میگیم معاهده سعدآباد رو قبول نداریم، اگر عراق به زور متوسل بشه ما جواب خواهیم داد. واقعا دو کشور در آستانه درگیری مستقیما، تهدیدهای لفظی بسیار تنده و میگم دولت اصلا خارج از این داستان. شاه ابایی از زورآزمایی نداره. شاه البته ایران هم نیست، اون موقع در مسافرت در تونس، ولی از همون راه دور آماده باش در میاره، هر سه نیروی ارتش ایران رو به آماده باش در میاره، به حالت آماده باش در میاره که ضرب شست نشون بدن. نگران هست شاه که اگر درگیری بشه، اگر شوروی به حمایت از عراق وارد بشه و آمریکا به حمایت از ایران وارد نشه، همونطوری که شاه فهمیده که نخواهد شد، کار ممکنه گره بخوره. بر همین هم هست که خیلی‌ها مخالفن، هم در ارتش هم در ساواک، ولی شاه میره جلو و کار خودش رو میکنه و جوابم میگیره. این داستان عملیات مهمیه به نام عملیات مشترک اروند، که شاهی که میدونه عراق یه پاش در کردستان گیره، یه پاش در اردن گیره، خیلی مصمم و با اراده تصمیمی که میگیره رو اجرا میکنه. اوج این داستان کجاست؟ اوج این داستان 2 اردیبهشت 48 که کشتی تجاری ایرانی به نام ابن سینا تیراهنا رو بار میزنه، از بالا تا پایین اروند رو میاد با پرچم ایران. 6 ساعت عراقی‌ها اخطار میدن پرچم رو بیار پایین. اینا کشتی ایرانی با اسکورت سنگین ناوهای جنگی و F5 و F4 و چی و اینا ارتش میاد پایین و به سلامت از اروند میگذره و میاد تا خلیج فارس. این عملیات از چند جهت مهمه. برای ایران خیلی موفقیت آمیزه و برای عراق خب ضربه‌ای به اون غرور پان عربی که حزب بعث عراق باد کرده بود. شاه
با اینکه زیر فشار بود، شوروی لحنش تهدیدآمیز شده بود و آمریکا هم از اون ور نبود پشت ایران. یعنی آمریکا گفته بود که نه، ما این تنش رو کاری بهش نداریم، یه تنش محلی می‌بینیم اینو بین شما و عراق. یعنی شاه میدید که متحدی که فکر می‌کرد متحد استراتژیکش پشتش نیست و دشمنش متحد استراتژیکش رو به نظر میرسه که پشت خودش داره. ولی در این شرایط سختی که از موفق ترین حرکت‌های دوره حکومتش رو کرد و با ریسک پذیری بالا تصمیم گرفت و موفق هم شد. تونست خواست خودش رو تحمیل بکنه در اون مقطع. البته تنش ادامه داشت و فقط هم در حد تنش مرزی نبود. شروع کردن ایران و عراق سالهای بعد اصلا برای دخالت در سیستم در امور همدیگه برنامه‌های بلند پروازانه تری چیدن. هر دو رفتند که در دیگری کودتایی برنامه‌ریزی بکنن. شاه باز به ساواک گفت در عراق کودتا کنن، بعثی‌ها رو بزنن کنار. ساواک هم یک شبکه پیچیده‌ای از مخالفین عراقی درست کرد که توش حالا اسمای آشنایی هم هست، هم ژنرالای عراقی هستن، هم غیر نظامیای شیعه هستن، هم کردای ساکن بغداد هستن. تو اینا هم حکیم می‌بینی، هم احمد چلبی می‌بینیم. اینا اسمایی که بعداً هم خیلی مطرح شدن. منتها شکست خورد. یعنی نیروی امنیتی عراق نفوذ کردن تو این شبکه و خبردار شدن و موفق نشد ایران. از اونور عراقی‌ها هم یه طرح کودتایی داشتن برای ایران که اونم هم سطحش خیلی بالا بود از یک نظر، از یه طرف از نظر اجرایی ولی خیلی داغون بود. سطحش بالا بود به خاطر اینکه آدمی که اینا بهش وحث شده بودن و برده بودنش بغداد و امکانات و پول و رادیو و اینا بهش داده بودن، آدمی بود که تا چند وقت پیشش نفر اول امنیت ایران بود. رئیس ساواک تیمور بختیار رو بردن بغداد، اونجا ایستگاه رادیویی درست کرد و تبلیغات ضد رژیم و 50 میلیون دلار بودجه و اینا. ولی عملیاتشون سوراخ بود، یه طوری که وقتی که تو ویدیوی ثابتی تعریف کردیم، وقتی که بختیار نشسته بود فکر میکرد داره مثلا مذاکره میکنه در یک خط محرمانه ای، کسی نمیدونه، اون آدمی که کنار دستش نشسته بود داشت باهاش حرف میزد اصلا ساواک بود. اون طرف خط بختیار بود، این طرف ثابتی داشت گوش میکرد. است نجاتاً عراقی ها فکر رو فرستادن که اومد این بیسیم رو راه بندازه. یهو دیدم که تو رادیوی ماشین من صدای بختیار میاد که 110 کالین 110 کالین. اون بیسیم چیزی اینجا افتاده تو ماشین رادیوی ماشین ما. خیال میکرد همه رو پیچونده مخفی بازی و اینا، ولی خلاصه اینا داشتن بهش میخندیدن. نتیجه این که هیچ کدوم موفق نمیشن در کشور دیگری کودتایی بکنن. توی جزئیاتش بیشتر نمیرم، جزئیات این شطرنج بین شاه و آمریکا و کردها و بغداد و شوروی و اسرائیل و تو جزئیات اینا نمیخوام برم. کلیتش ولی فهمیدیم چیه دیگه. شاه میخواد که معاهده سعدآباد رو تغییر بده، حاکمیت ایران رو بر اروند تثبیت بکنه، کردهای عراق رو به عنوان یک کارت بازی دست خودش تقویت میکنه تا برسه به یه جایی که وقتشه که میتونه با استفاده از اون کارت اون چیزی رو که میخواد به دست بیاره. یه جایی توی این بازی شاه حتی میتونه مقاومت چند ساله آمریکا رو بشکنه و بیاره آمریکا رو هم در جنگ علیه بغداد پشت کردها و ایران و اسرائیل، کنار ایران و اسرائیل نگه داره. منتها همه این سالها مسئله اصلی که من اینطوری که من میفهمم، مسئله اصلی هدف استراتژیک ایران اروند روده. بقیه در حاشیه و در فرع این هستن که قوی و ضعیف میشن. تو این سالها مرد قدرتمند عراق و حزب بعث هم در واقع صدامه. حسن البکر هی داره بیشتر و بیشتر میره به حاشیه، صدام هم به شوروی نزدیکتر میشه. در چه شرایطی؟ در شرایطی که وضعش هم داره خوب میشه. درآمد نفت بعد از بحران جهانی نفت زیاد شده، عراق هم دستش پره، میره سراغ خریدهای نظامی سنگین از روسیه، از شوروی در واقع، و از این طرف هم فاز اتحاد عربی رو هم سنگین‌تر از قبل برداشتن با یک جهتگیری دیگه به وضوح ضد ایرانی. یعنی یک جهان متحد عربی در ذهنش درست کرده که عراق رهبرشه و مرزبان دروازه شرقی این جهان عربه، باب و شرقی. یعنی شرق ما که بشه ایران، این دشمن جهان عربه، ما اینجا هستیم که مواظبیم، ماییم که مرزبان این دروازه هستیم. این دوره نفرت از ایران یک پایه ایدئولوژیک حزب بعث میشه. هم حرفها و تاکیدهای صدام روی جنگ‌های صدر اسلام می‌بینیم زیاده با ایران، هم قادسیه و اینا رو هی میگه، از جنگ‌های قبل از اسلام صحبت میکنه، از زیغاری صحبت میکنه که یه روایتش اینه که قبل از اسلام یک اتحادی از قبایل عرب دسته‌ای از سپاهیان خسرو پرویز ساسانی رو شکست دادن. فارغ از این که این درسته یا غلطه یا چقدر دقیق روایتش،
اینا یه بخشی از پروپاگاندای حکومت بعثی صدام، جنگ‌های عرب‌ها در مقابل ایران، پیروزی عرب‌ها بر ایرانی‌ها قبل از اسلام و بعد از اسلام، داره یک روحیه ضد ایرانی رو در عراق شکل میده و تهییج میکنه و تشویق میکنه. ایران هم البته اون موقع داره خریدهای نظامی سنگین میکنه از آمریکا. هر دو یعنی دارن با درآمد زیاد شده نفت ارتش‌هاشون رو تجهیز میکنن. هر دو کشوری که سر اون مرزشون 5 قرن حداقل اختلاف. الان مسئله براشون مهمتر شده. در بستر جنگ سرد فکر میکنن فرصت خوبی دارن که در اتحاد با یک ابرقدرت، یکی با شرق یکی با غرب، بیان و کار رو اونطوری که میخوان پیش ببرن برای خودشون. ایران چشمش به ارونده که اونجا رو حقوقش رو در اونجا تأمین و تضمین کنه. عراق نه تنها اروند رو میخواد بلکه چشم به دشت‌های پرنفت و حاصلخیز خوزستان هم داره که هم ثروتمندترش کنه، هم مشکل دسترسیش به خلیج فارس رو حل کنه و از اون نفرین جغرافیایی نجاتش بده. تنش میره بالا میره بالا میره بالا. دیگه 52 سال 52 کار به درگیری نظامی و زد و خورد سنگین میکشه. یکی از خونین ترین درگیری هاست. کلی ایرانی و عراقی کشته میشن. 41 ایرانی و 33 عراقی روز اول کشته میشن. بسیار تلفات زخمی و اینها داره. از مهران شروع میکنه عراق، بعد ارتش ایران وارد عمل میشه. 4 روز بعد ارتش عراق تو خاک ایران پیشروی میکنه. ارتش مقاومت میکنه، اینا رو عقب میزنه. 250 تا کلا کشته میده. یعنی کشته های ایران و عراق در درگیری بین ایران و عراق ماجراش از سال 52-53 شروع میشه، خیلی قبل از 59 که جنگ شروع بشه. بعد از چند روز درگیری سنگین البته هر دو به سازمان ملل شکایت میکنن و یه قطعنامه میاد و آتش بس برقرار میشه، منتها توافق خاصی نمیشه. ولی این درگیری مستقیم دیگه اوج تنش مستقیمشونه. از اون طرف در جبهه جنگ اصطلاحاً نیابتی با کردها هم هی شلکن سفکن ادامه داره. منتها از یه جاییش ایران دیگه شروع میکنه با عراق مذاکره کردن. چرا؟ من اینطوری میفهمم که 2 تا مسئله روی میز بود، مسئله اروندرود و مسئله کردها که برای عراق هر دوش مهم بود. برای ایران اون چیزی که اهمیت اصلی داشت اروندرود بود. بعد صدام نگاه کردید که خب ارتش عراق زورش که الان به ایران نمیرسه، بحران کردها هم که 15 سال طول کشیده حل نشده، پس بهتره من بیام مسئله رو از یکی از مسئله ها رو حذف کنم، مسئله کردها رو حل کنم، به توافق برسم با شاه، حتی اگر هزینه‌اش و قیمتش اینه که در اروندرود امتیازی بدم. این میارزه برای من، خیالم از کردستان راحت میشه، میتونم برنامه ها رو پیش ببرم، که همین کارم کرد. شاه هم از اون طرف احساس کرد وقت مناسبیه برای معامله. بالاخره ایران فهمیده بود که اگر اروند رو بخواد باید کردها رو بیخیال بشه. چیزی بود که بارزانی هم فهمیده بود. خیلی سعی کرد که با باج و وعده و اینا نظر شاه و نظر آمریکا رو اینا رو عوض کنه که نتونست. آمریکا هم خودش دیگه وضع مناسبی نداره. نیکسون درگیر افتضاح واترگیت داره، میری که کم کم کله پا بشه و خلاصه تحت تاثیر اینها و وضع میدان و همه چی کم کم شاه هم فکر میکنه که آره راهکار دیپلماتیک رو میشه امتحان کرد. وضع میدان که میگم یعنی چی؟ یعنی کردها با اون همه پشتیبانی ایران در جنگ شرایطشون خوب نیست دیگه، مدام دارن شکست میخورن. کار به جایی رسیده که نیرو و ابزار نظامی ایران مستقیم وارد عمل شده، چون دیگه بدون پشتیبانی ایران تحت هیچ شرایطی نمیتونن ادامه بدن. و این هم یه چیزیه که شاه نمیخواد. شاه میگه ما میخواستیم کمک کنیم که کردها بجنگن، قرار نبود خودمون بجنگیم و نمیخوایم خودمون بجنگیم. حالا نگران تبعات جنگ هم هست، پناهنده های جنگی که بخوان بیان و اینا. رهبران عربی هم، رهبران مصر و اردن و اینا هم شروع میکنن پیغام بردن که وقت مذاکره است. هم به شاه میگن، هم به صدام میگن. یکی از واسطه های این پیغام هم یک کسی که میگن از معروف ترین جاسوس های اون دوره منطقه است به نام اشرف مروان، کسی که الان اصلا نمیدونیم جاسوس مصر بود، جاسوس موساد بود، کی بود، آخرش هم از بالکن افتاد، چند سال پیش مرد. خلاصه شاه کم کم آماده میشه برای اینکه در واقع سر متحدین کردش معامله کنه و اون کارتی رو که با صرف هزینه نظامی و سیاسی و مالی و البته انسانی زیاد درست کرده و تقویت کرده بازی کنه. این خیلی برای شاه لحظه مهمیه. داره موفقیتش رو تثبیت میکنه در پرونده‌ای که گفتم بجز اهمیت ژئوپلیتیک براش اهمیت شخصی هم داره. داره میگه من جبران کردم ضعف پدرم رو. پدرم من هم مثل بقیه شاه‌های ایران فرصتی برای ساختن پیدا نکرد، نه فرصت داشت نه پولشو داشت.
من الان میتونم فرصت کرده که حالا از زیر سایه پدرش بیاد بیرون. فردای روزی که توافق رو امضا میکنن در حاشیه اجلاس اوپک در الجزایر توافق رو امضا میکنن و خیلی خوشحال، و فرداش به علم میگه که من از 2 کار پدرم قدری دلچرکین و متاسف بودم. یکی قرارداد نفت بود، یکی هم مسئله اروند بود. میدونم که حالا چاره‌ای نداشت و اینا، ولی میخوام که این ایراد روی خانواده پهلوی نمونه و من خوشحالم که به همش زدم. نقطه اوج سیاست ورزی شاه از خیلی نظرها، اوج موفقیتشه در واقع، و از نظر زمانی خیلی هم نزدیک به موفقیت‌های دیگه‌اش دیگه. یعنی پیروزی نفتی رو بعد در کنار الجزایر رو و حل مسئله اروند و بعدم سرکوب شورش مارکسیست ها در عمان و اینا رو که بذاری کنار هم، اینا دیگه نقطه اوج اونجایی که شاه فکر میکنه که دیگه واقعا خیلی جام سفته، خیلی سفته. و حالا جاش اینجا نیست، ولی دقیق‌تر که بشیم همین پیروزی ها که البته همزمان هم هست با مطلع شدنش از سرطانش، در واقع مقدمه ایجاد اعتماد به نفسی در شاه میشه که شاید بتونی بخشی از اون تصمیم های بعدیش رو با این اعتماد به نفس زیاد توضیح بدیم. چون اصلا فاصله این اوج تا لحظه سقوط واقعا کمه و شگفت انگیزه و عبرت آموزه. برگردیم حالا به داستان الجزایر و توافق ایران و عراق، چون این توافق همون چیزی بود که بارزانی ازش میترسید. طبعا اونا ناراضی هم بودن، در آمریکا هم خیلی‌ها ناراضی بودن. کیسینجر نقد میکرد شاه رو که چرا کردها رو ول کردی، و اسرائیل منتقد بود و اینا، ولی شاه گفت نه، مصالح کشورمو باید ببینم و کردها دیگه نمیتونن مقاومت کنن و ما داریم میجنگیم و اینا، و به بارزانی پیغام داد که یه هفته وقت دارین، یا با بغداد کنار میاین یا اسلحه رو تحویل میدیم میاین ایران. و بارزانی هم این کاری کرد، با یاران و خانواده و اینها آمدن ایران و در واقع سرنوشتشون خیلی بهتر از اون کردهایی شد که موندن در عراق، چون اونها رو صدام قول داده بود که کاری با کارشون نداشته باشه و اینا، ولی رفت و بمب ریخت و کشت و خراب کرد و بعدم عربا رو برد توی خونه های این کردهای بی خانمان شده ساکن کرد که دیگه قاطی بشن. این وضع میدان بود. دیپلماسی چطور پیش رفت؟ گفتن که وقتی که صدام و شاه هر دو میرن الجزایر برای اجلاس اوپک، اونجا هم رو ببینن و توافق رو امضا کنن و همین کار رو هم کردن. توافق الجزایر اسفند 53 توش ایران حمایت از کردها رو متوقف کرد. عراق هم حاکمیت ایران رو بر اساس خط تالوگ در اروند به رسمیت شناخت. آیا عراق از این توافق راضی بود؟ نه، در واقع عراق در واقع تحت فشار مجبور شد توافقی رو بپذیره که نمیخواست، همونطوری که ایران هم 50 سال پیش همین کارو کرده بود و بعدن که قوی شد زد زیرش. عراق هم از همون موقعی که توافق کرد دنبال این بود که خودش رو قوی تر کنه که بتونه بزنه زیرش. عراقی که حالا مسئله کردها رو حل کرده، اون استخون رو از لای زخم ورداشته، رفت روی سرمایه گذاری بیشتر، خریدای نظامی بیشتر. ارتش عراق دیگه از اینجا به نظر میرسه داره تجهیز میشه برای جنگ با ایران. تو 5 سال بودجه نظامی 2 برابر میشه. عراق میره دیگه از آمریکا شروع میکنه خرید نظامی کردن. شاه یه جایی توی مصاحبه میگه که عراق هم از ما هواپیما الان بیشتر داره، هم تانک بیشتر داره، هم اسلحه بیشتر داره، هم موشک بیشتر داره، و همه اینا تو اون 5 سال بعد از الجزایر تا جنگ اتفاق افتاد. یعنی قراردادی که در کوتاه مدت برای عراق خوب نبود، میگم دستاورد شاه بود در مقابل عراق، ولی در میان مدت اتفاقا صدام ازش استفاده کرد، با تمرکز بیشتر تونست کار خودش رو ببره جلو، هم در داخلی از این آرامشی که براش آورد خودش رو یک دست کرد، قدرتش رو یک دست کرد، هر کی باهاش نبود و گذاشت کنار، و هم تمرکزش رو گذاشت برای آماده شدن برای روزی که دوباره بتونه درگیر بشه با ایران، چون از اول دنبال این بود که دوباره درگیر بشه با ایران، منتظر فرصت بود. همینو تو صحبت‌های شاه می‌بینیم. شاه یه جایی میگه که 5 سال دیگه عراق به ایران حمله خواهد کرد. اینا توی مصاحبه‌های مختلفش به این موضوع اشاره میکنه. هم از حرفای خود صدام می‌بینیم که حالا جلوتر خواهم گفت، چون تو ایران هم شاه میدونه که این توافق پایدار نیست، صدام منتظر فرصت بزنه زیرش. حتی به بارزانی هم گفت این قطع حمایت ما موقته. ساواک و موساد هم هی فشار می آوردن که شاه دوباره با کردها رابطه برقرار کنه و واقعا هم نزدیک شد. یعنی رو همین حساب دوباره سال 1978 شروع میکنه شاه با کردها رابطه رو دوباره برقرار کردن، ولی دیگه فرصتی برای این نیست. ایران دیگه کم کم داره میره تو فاز انقلاب. بارزانی هم همون سال فوت میکنه دیگه. اصلا رابطه کردهای بارزانی و ایران پهلوی و اینا دیگه اصلا فرصتی نمیشه که جوش بخوره.
این که حالا از 57 تا 59 چی میشه و چه اتفاقی میفته که صدام میرسه به اینجا که فکر کنه که حالا وقتشه که با یه حمله نظامی گسترده نقشه رو عوض کنم، این اصلا موضوع یک کنجکاوی و کار مفصل دیگه است. به خاطر اینکه درسته که ما الان دیدیم این مرز پرتنش بود، درسته که پتانسیل اختلاف زیاد بود، درسته که از مرزهای غربی تا اروندرود تا خوزستان تا مسائل قومیتی و مذهبی و بستر جنگ سرد و حکومت مذهبی ایران، حکومت سکولار عراق و همه اینا بود، همه این زمینه ها بود. ولی واقعیتش اینه که از آخرین باری که فرمانروای یکی از این دو کشور اینطوری دستور حمله فراگیر به اون یکی بده که بریم پایتختشو بگیریم، بیش از 200 سال میگذشت. از زمان نادرشاه تا حالا اینطوری نشده بود. یعنی با همه زمینه‌هایی که گفتیم، همون 2 سال بین انقلاب تا حمله عراق به ایران خودش دوباره یه داستانی از روند افزایش تنش و تصمیم‌هایی در دو طرف اروند، در تهران و در بغداد که نهایتاً کار رو کشون به اونجایی که میدونیم و جنگی رو شروع کرد که شد طولانی ترین جنگ قرن 20 با بسیار هزینه انسانی و اقتصادی روی دست هر دو ملت که هر دو همچنان دارن چک‌های اون دوتا جنگ رو پاس میکنن دیگه به شکل‌های مختلفی. جنگی که همونطور که گفتم مرزی رو جابجا نکرد. صدام گفت تهران رو میگیریم، خمینی گفت رژیم عراق رو میندازیم، راه قدس رو باز میکنیم. آخرش ولی برگشتن همون مرزهای قرارداد الجزایر که بر پایه مرزهای عهدنامه ذهاب بود بین شاه صفی و سلطان مراد چهارم. تداوم رو ببینید دیگه، تداوم مرزه، تداوم تنش رو دیدیم، تداوم مرزم ببینیم. وقتی که میگیم تداوم یک ویژگی ایرانه، اینجا داریم میبینیم تداوم تنش در یک مرز قدیمیه. از کی؟ تازه میگم ما فقط دوران مدرنشو گفتیم. خیلی از تنش‌ها، خیلی از بحران‌ها در ایران رو میشه براش یک پیشینه ژرف و کهن تاریخی پیدا کرد و این هم توش ریسک هست، هم توش تهدید هست و هم توش فرصت هست. هم میشه نگاه کرد که چطور تنش‌ها مدیریت شده، چه دوره‌های مدیریت شده، هم میشه نگاه کرد چی شده که تنش‌ها زیاد شده یا ایجاد شده. درس داره، چه باید کرد و چه نباید کرد، همش درس داره برای داستان اون 2 سال بعد از انقلاب. حالا بمونه بر وقت دیگری اگر رفتیم سراغش. این منتظر فرصت بودن صدام خیلی طول نکشید. البته بعد از انقلاب یه بار ابراهیم یزدی صدامو میبینه، ابراهیم یزدی وزیر خارجه ایران اون موقع، بعد از ملاقات نماینده عراق در سازمان ملل میگه من خیلی خوشحال بودم، به صدام گفتم که خب به زودی مشکلات دو کشور حل میشه و اینا، صلح میکنیم. صدام گفت صلح چیه؟ بچه شدی؟ این فرصتیه که قرنی یه بار شاید پیش بیاد. ایران الان ترکیده، ارتشش تیکه پاره است، بین خودشون درگیریه. الان وقتشه که ما حق خودمون رو بگیریم. تو به عنوان نماینده عراق باید خودتو آماده کنی. من میخوام به اینا یک ضربه‌ای بزنم که همه صداشو بشنون. که این دیگه شد همون حمله به ایران و شروع جنگ. و گفتم حالا داستان اون 2 سال بین انقلاب و جنگ داستان دیگریه. پیشنهاد میکنم توی چند تا از منابعی که میذاریم دنبالش بکنین. ما هم امیدوارم یه روزی بتونیم واقعا داستانش رو بگیم. چون این همه درباره اروند صحبت کردیم، فقط اروند رو بگیم که چی شد. معاهده الجزایر رو در واقع قبول کردن بعد از جنگ عراقی‌ها، صدام پذیرفت، ولی بازگشت رسمی عراق به قرارداد موند تا بعد از سرنگونی رژیم بعث و درست شدن جمهوری عراق و اینا. آخرین چیزی که ما پیدا کردیم این بود که حتی بعد از 2003 هم که دولت شیعه در عراق درست شد و نزدیک هم بود به ایران و اینا، باز تمایل نداشت که قرارداد الجزایر رو رسما قبول کنه تا موند زمان روحانی. در زمان دولت حسن روحانی با فشار دولت ایران اینا نهایتا اونجا توافق کردن. عراق پایبندیش رو به قرارداد الجزایر اعلام کرد و امضا کرد و مناقشه از نظر حقوقی تمام شد. موضوع اختلاف مرزی ایران و عراق رو بررسی کردیم تو این ویدیو. موضوعی که من فکر می‌کردم خیلی ساده باشه ولی انقدر دریچه به موضوعات تازه باز کرد، انقدر چیزهای جالب و نو توش درآمد که واقعا خیلی متنوع‌تر شد، ولی به نظرم خیلی جالب‌تر هم شد. یه نمونه هم بگم از تبعات ناخواسته، بقیه‌شو بسپارم به ذهن شما. بعد از توافق الجزایر خب رابطه ایران پهلوی با عراق بعثی در ظاهر خوب شد دیگه، با کردای عراق بحث شد. تبعات این رو توی ائتلاف‌ها و چینش‌های نیروها در زمان انقلاب میشه دید. چه توی این گروه‌های کردی که بعداً متحد جمهوری اسلامی شدن یا در مقابل جمهوری اسلامی شدن، چه اصلا تو خود رابطه ایران و عراق. رابطه ایران و عراق بعد از الجزایر دیگه انقدر خوب شد یه مدتی از نظر سیاسی. ساواک
به استخبارات عراق گرا داد که آره یه سری افسران میخوان با پشتیبانی شوروی کودتا کنن، اینا هم رفتن گرفتنشون، دارشون زد. بعد واسه اینکه تشکر کنن صدام هم گفت پس ما این دشمن شما رو که اینجا در عراق و اینا ما نمیذاریم اینجا بمونه. آیت الله خمینی رو از عراق بیرون کرد. و این بیرون کردن که مثلا کمک قرار بود باشه، نه تنها به شاه کمک نکرد که اتفاقا آتیش انقلاب رو تندتر هم کرد. تبعات ناخواسته توافقی که به نظر میرسید خیلی خوبه، به نظر میرسید نقطه اوج موفقیت شاهه و بود واقعا در کوتاه مدت، ولی تبعاتش در میان مدت نه برای شاه خوب شد، نه نهایتاً تونست جلوی جنگ رو بگیره. دم شما گرم که دیدین. امیدوارم که ویدیوهای قبلی ما رو درباره عراق هم ببینین و بپسندین و همچنین بقیه ویدیوها رو. مرسی.